درود به شما براندازهای عزیز. این پزشکیان تنها کاری که بلد بود قرآن خوندن بود، چیزی که البته اون 5 نفر دیگه حتی همون هم بلد نیستن. حالا پزشکیان آیه هایی رو که 30 ساله حفظ کرده و همه جا تکرارشون میکنه تموم شده و خواسته یه آیه یکم جدیدتر بخونه که اینطوری همه رو به یاد گافای ابراهیم رئیسی انداخته. فرقی بین زن و مرد نیست، این همه انسان ها در قرآن باز آیه هست. الذين آمنوا ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات. حالا آیهش باید فکر کنم یادم میاد. اما ظریف در کاشان همه چیزو به هم ریخته، از گرفتن یقه احمدی نژاد گرفته تا حمله مستقیم به 5 نامزد انتخابات و حتی ابراهیم رئیسی. ظریف قبل از اینکه کتشو در بیاره و به حاضرین بگه دیگه کتمو در آوردم و فریادهای اصلیشو شروع کنه، به محمود احمدی نژاد حمله کرد. رئیس جمهور تأثیر دارد. فرق میکند که خاتمی در پاستور باشد یا احمدی نژاد. آقایون، گروهی میخواهند شما فراموش کنید که این آقایان میراثدار احمدی نژاد هستند. میخواهند شما فراموش کنید که تحریم ها را اینها بر سر شما آوردند. میخواهند شما فراموش کنید که این وضعیت کشور حاصل 8 سال روحانی نیست، حاصل 8 سال نکبت احمدی نژاد هست. ظریف کم کم عصبانی شد، زنجیر پاره کرد، کتشو در آورد و اول پول باباشو به رخ ملت کشید و بعد رفت سراغ همه مخالفینش. دیگه کت در آورد. ما سرکوبگر اقلیت نیستیم، مثل اقلیتی که سرکوبگر اکثریت شده تو کشور ما. دوستان، ما به اقلیت احترام میگذاریم، به اقلیت توهین نمیکنیم. ما مثل اقلیت نیستیم که با اکثریت مردم با چماق برخورد. هیهات من نزله حیحات من نلچای دبش، حیحات من نلچای دبش. یادتون نیست نماینده یا نانماینده کاشان که روزگار رو بر من در مجلس سیاه کرده بود گند چای دبش رو در آورد؟ ببینین، همه اختلاسگران از آغاز تاریخ تا آخرشو بیارین به اندازه چای دبش نمیشه. شما کاشونیا پدر بزرگ من حاج میزن نقی کاشی رو میشناسید. من اونقدر داشتم ولی همه رو در 40 سال گذشته فروختم خوردم که 1 ریال از پول این مملکت بر ندارم جز حقوق. و بیایید زندگی منو با زندگی آقایونی که ازشون دفاع میکنید مقایسه کنید. پزشکیان سالمه، پزشکیان درس خونده و برای همین که درس خونده به تخصص احترام میگذاره، برای همین که خودش درس خونده میدونه فهمیدن درد اقتصاد کشور نیاز به متخصص اقتصاد داره، چون اون میدونه وقتی قلب شما رو باز کرد اگر اون متخصص قلب نباشه نمیتونه قلب شما رو درمان کنه. بنابراین میاد میگه با صداقت کامل من کارو میدم دست متخصص. این به معنای بی تجربگی نیست،
پزشکیان 12 سال نماینده مجلس بوده، تجربهش از خیلی از این آقایون بیشتره، اما این اعتماد به نفس رو داره برای اینکه خودش مدرکشو گرفته، مدرک بهش ندادن. شما مناظره های تلویزیون رو نگاه کردین؟ بعضیاشون دارن میگن یعنی شما اگه ندونین اینا راجع به کجا صحبت میکنن فکر میکنین اینجا سوئیسه. به شما دروغ گفتن که دولت روحانی واکسن نیاورد. فراموش نکردید که آقایان مانع میشدن، میگفتن ما واکسن داخلی تولید میکنیم و وقتی ما دولت را ترک کردیم 120 میلیون دوز واکسن آورده بودیم. آخه مگه واکسن خمره رنگ رزیست که یک هفته بعد از خروج ما از وزارت خارجه میلیون ها دوز واکسن وارد شود؟ شما نمیدانید چه خون دلی خوردیم، چه سختی ها کشیدیم، چه بدبختی ها کشیدیم تا این واکسن ها رو وارد کشور کردیم. واکسن هایی که کسانی که میخواستن با خون شما ارتضاق کنن اجازه ورودش را نمیدادن. دوستان خودتون تو جبهه پایداری گفتند، سردار سلیمانی گفت اگر جلیلی رئیس جمهور بشود من یک روز نمیمانم. شما همه مخالفینتان را در این کشور خفه کرده اید. به اسم شهدا، به اسم شهید سلیمانی، آیا صحبت های شهید سلیمانی را نشنیدید که گفت اینها اون دختر بعد حجاب هم دختر منه؟ نشنیدید؟ چرا تو سرش باتوم زدید؟ شما میراثدار سلیمانی نیست. به خون شهدا، با خون شهدا کاسبی نکنید. مردم ایران، اگر میخواهید این اقلیت پرگو به خانه هایشان برگردند، جمعه بیایید بیرون از خونه هاتون. ما انتخاباتی پرشور سالم میخواهیم، ما انتخابات اقلیت نمیخواهیم. ما برخلاف اقلیت پرگو دنبال این نیستیم که قوغا سالاری کنیم، دنبال این نیستیم که سر و صدا کنیم، دنبال این نیستیم که صدای مخالف رو خفه کنیم، دنبال این هستیم که مخالف بتواند سخن بگوید. ظریف که خیلی داشت سعی میکرد تنور انتخابات نمایشی رو گرم کنه گفت 10 دقیقه در صدا و سیما صحبت کردم، انگار آب تو لونه مورچه ریختم و همه رو از لونه هاشون بیرون کشیدم. پذیریم که گروهی نمیخواهند شما تصمیم بگیرید. چه کسانی نمیخواهند شما تصمیم بگیرید؟ گروهی که از خون این مردم، از مال این مردم ارتزاق میکنند. با چندین رئیس جمهور از نزدیک کار کردم و به شما میگویم که رئیس جمهور تأثیر دارد. فرق میکند که خاتمی در پاستور باشد یا احمدی نژاد. 10 سال تمام دستگاه های تبلیغاتی کشور در اختیار آقایان بود. 10 دقیقه از صدا و سیما صحبت کردم، انگار آب به لانه مورچگان ریخته. هرچه گفتند خلاف گفتند. گفتند در دوران آقای روحانی 800 تحریم زمان آقای احمدی نژاد تبدیل به 1500 تحریم شد، یعنی در 8 سال که 4 سالش دوران ریاست جمهوری خبیث‌ترین رئیس جمهور آمریکا ترامپ که آقایون دوستش داشت دعا میکردن که دوباره هم انتخاب بشه. تحلیلاشون رو برین نگاه کنید. خب ما گفتیم چرا مغلطه میکنید؟ این که مثلا از این 800 تا تحریم 2 تا تحریمش مربوط به ظریفه، این که نمیشه تحریم که، ولی اون 700 تایی که شما داشتید اونها چی بود؟ یکیش تحریم همه بانکای کشور، یکیش تحریم همه نفت کشور، یکیش تحریم همه پتروشیمی کشور بود، یکیش تحریم همه فلزات گرانبها بود، یکیش تحریم همه آلومینیوم کشور بود، یکیش تحریم پتروشیمی بود، یکیش تحریم کشتیرانی بود. من گفتم اگر این مغلطه را میخواید انجام بدید که ما 800 تا تحریم رو کردیم 1500 تا تحریم در 8 سال،
خب شما پاسخ بدید چرا در 3 سال شهید رئیسی شما 1500 تحریم رو کردین 2570 تا، یعنی سالی 350 تحریم. واقعیت شماره های تحریم دست ماست، اما این مغلطه است. الان هم نمیخواهند بگذارند یک اقلیت کوچک، یک اقلیت کوچک نمیخواهند بگذارند شما سخن حق را بشنوید. شما بگویید، شما بگویید چه کسی تحریم آمریکاست؟ آیا من تحریم آمریکا هستم یا آقای جلیلی؟ آیا من تحریم آمریکا هستم یا آقای قالیباف؟ چرا وقتی دولت آمریکا مرا تحریم کرد، به جای پهش به آمریکا به من پهش دادی؟ میترسید از توفان آگاهی مردم؟ میترسید؟ معلومه باید بترسید. دروغگویان از آگاهی مردم میترسند.